Rex and I have been talking about this for a long time. We got along actually quite well, but we disagreed on things. When you look at the Iran deal, I think it's terrible. I guess he thought it was okay. I wanted to either break it or do something, and he felt a little bit differently. 13 مارس دونالد ترامپ وزیر خارجه‌اش رکس تیلرسون را برکنار کرد و یکی از دلایل این تصمیم را اختلاف با وی در مورد لزوم اصلاح برجام هسته‌ای با ایران خواند. مایک پامپئو رئیس کنونی سازمان سیا به عنوان وزیر خارجه جدید تعیین شده است. پامپئو طرفدار مقابله جدی با سیاست‌های منطقه‌ای جمهوری اسلامی و اصلاح برجام هسته‌ای است و مواضع بسیار تندی علیه رژیم ایران دارد. یک هفته قبل از آن نیز در 5 مارس ژان لو دریان وزیر خارجه فرانسه برای یک دیدار یک روزه به تهران رفت. وی در ملاقات‌های خود با مقامات رژیم نگرانی فرانسه از فعالیت‌های موشکی و سیاست‌های منطقه‌ای جمهوری اسلامی را ابراز کرد. در مقابل علی خامنه‌ای و دیگر مقامات رژیم مواضع بسیار تندی علیه فرانسه و اروپا گرفتند و نارضایتی خود از همراهی اروپا با دولت آمریکا را ابراز کردند. سفر وزیر خارجه فرانسه شکنندگی برجام و شکست رژیم در زمینه بکارگیری اروپا برای مقابله با فشارهای آمریکا را به نمایش گذاشت. کمی قبل از آن مؤسسه FATF یعنی نهاد بین‌المللی مبارزه با پولشویی و تأمین مالی تروریسم بیانیه جدید خود در مورد ایران را منتشر کرد و تا ماه ژوئن به دولت ایران فرصت داد تا برای اصلاح سیستم بانکی و قطع کمک مالی به گروه‌های تروریستی 9 اقدام مشخص را به اجرا درآورد. باقی ماندن جمهوری اسلامی در لیست سیاه پولشویی روابط بانکی و تجاری ایران با جهان را مختل کرده و مانع جدی برای ورود سرمایه‌گذاران خارجی به کشور است. اگر مجموعه این تحولات را با توجه به شرایط کنونی کشور یعنی ورشکستگی اقتصادی رژیم، موج گسترده اعتراضات و تظاهرات اقشار مختلف مردم و تداوم خیزش مردمی مورد بررسی قرار دهیم، میتوان به وضعیت خطرناک رژیم و چالش‌های عمیقی که با آن روبروست پی برد. برای درک درست از وضعیت کنونی رژیم باید به 3 سال پیش و توافق هسته‌ای برگردیم و 2 ضعف اساسی آن برای رژیم را مجدداً مورد تأکید قرار دهیم. به دنبال توافق هسته‌ای در جولای 2015 تحریم‌های اروپا علیه ایران لغو شدند. اما در آمریکا از آنجا که اکثریت کنگره با توافق مورد نظر اوباما و دادن امتیازات هسته‌ای به رژیم به ویژه ادامه غنیسازی در ایران مخالف بود، از این رو تحریم‌های هسته‌ای که مصوبه کنگره بودند لغو نشدند، بلکه رئیس جمهور با استفاده از اختیارات خود این تحریم‌های هسته‌ای را به حالت تعلیق درآورد. از طرف دیگر تحریم‌های غیر هسته‌ای آمریکا در مورد فعالیت‌های تروریستی و منطقه‌ای رژیم و همچنین نقض حقوق بشر ادامه می‌یابند. سیستم مالی آمریکا نیز به روی معاملات با ایران بسته است و بانک‌های اروپایی اجازه معامله با دلار با ایران را ندارند. بنابراین توافق هسته‌ای برای رژیم 2 کمبود اساسی داشته است: شکننده است و رئیس جمهور آمریکا می‌تواند آن را باطل کند و از طرف دیگر تحریم‌های مالی و غیر هسته‌ای نیز ادامه می‌یابند. رژیم که این 2 ضعف را دست کم می‌گرفت، تصور می‌کرد یا تبلیغ می‌کرد که با امضای برجام و حفظ غنیسازی در کشور به پیروزی دست یافته و کمپانی‌های اروپایی برای ورود به ایران صف کشیدند. اما خیلی زود با واقعیت تلخ یعنی تردید و پرهیز آنان برای معامله با ایران روبرو شد و برای حل این چالش و نژاد اقتصاد ورشکسته خود دست به دامان اروپا شد. در مارس 2 سال پیش محمد نهاوندیان که در آن زمان رئیس دفتر حسن روحانی بود به لندن رفت. در سخنرانی خود در لندن وضعیت اسفبار رژیم و مشکل تحریم‌ها و معاملات بانکی را توضیح داد و هشدار داد که اگر سازش هسته‌ای به حل مشکلات اقتصادی رژیم کمک نکند، نتایج غیر قابل محاسبه‌ای به دنبال خواهد داشت. شاید منظور نهاوندیان قیام مردم فقیر ایران علیه رژیم بود. The big banks are still worried about primary sanctions of the United States. We did make a deal. We did accept some limitations on nuclear. But on the other side, we wanted to have this lift of sanctions
bring us tangible results. If that happens, it helps the process. If it does not happen, and tangible results does not follow, the damage will be out of any calculation. اما مشکل رژیم نه تنها بهبود نیافت، بلکه با شروع ریاست جمهوری ترامپ و تغییر محسوس سیاست‌های آمریکا در رابطه با رژیم و تهدید ترامپ برای خروج از برجام و لزوم اصلاحات، تردید و امتناع کمپانی‌ها و بانک‌های اروپایی برای معامله با ایران دو چندان شد. این بار عباس عراقچی به انگلستان رفت و در سخنرانی خود در چاتم هاوس در مورد همین مسئله شکوه و شکایت کرد. But as far as Iran is concerned, JCPOA is not a successful story. Why? Because Iran is not benefiting from the sanction lifting in full. I don't say that we are not benefiting at all. Instead of a constructive atmosphere, we have now a destructive atmosphere, preventing banks, companies, business entities to work with Iran. So Iran is not benefiting from sanctions lifting in full. If the same policy of confusion, uncertainty about JCPOA continues, if companies and banks and other business entities are not working with Iran, we cannot remain in a deal which there is no benefit for us. It's a fact. به همین ترتیب تیتا پارسی رهبر سازمان نایاک و لابی طرفدار رژیم در آمریکا نیز با تشریح وضعیت اسفناک اقتصادی رژیم از امتناع کمپانی‌ها و بانک‌های اروپایی برای معامله با ایران گلایه کرد و گناه آن را به گردن ترامپ و شکنندگی برجام انداخت. If you take a look at Iran's economy on paper, it looks as if it's doing quite well. There's a growth of roughly 6.5%. Well, that growth is almost entirely because of oil sales. But oil sales do not create jobs. Investments create jobs. And unemployment have actually increased, particularly for young people and particularly for young women. It is at a very, very high rate. Well, the job creation is primarily connected to investments. And there are plenty of projects and plenty of companies that have been very, very interested in going into the Iranian market. They have even signed agreements, but there's a problem. They cannot find financing because none of the major banks are willing to go in and finance these projects out of a fear that Donald Trump is going to kill the deal. Many of these projects are 5-7 years long. And the banks, understandably, they're not charities, want to have some degree of security and certainty that the deal will be in place for that period of time so that they're not going to lose their money for investing and financing a project like that. But they can't even get 4 months of security because Donald Trump is constantly saying that he's going to rip up the deal. And right now his language is that he will do so. He will not renew the waivers. And as a result, it has really ensured that only a fraction of the investments that the government expected have actually materialized. اشتباه محاسبه بزرگ دیگر رژیم این بوده است که تصور میکرد که گویا توافق هسته‌ای چراغ سبز جامعه بین‌المللی به جمهوری اسلامی است تا با استفاده از حزب الله لبنان و ده‌ها گروه شبه نظامی شیعه وابسته به سپاه قدس ضمن قتل عام مردم سوریه از لبنان تا یمن حضور نظامی داشته باشد و امنیت منطقه و منافع آمریکا و موجودیت متحدینش مثل اسرائیل و عربستان را تهدید کند. از طرف دیگر رژیم پس از توافق هسته‌ای فعالیت‌های موشکیش را توسعه بخشید و متحدانش در یمن به سوی ریاض موشک‌های دست ساخته رژیم را شلیک کردند و فرماندهان سپاه نیز با وعده نابودی اسرائیل در مورد توان موشکی حزب الله رجزخوانی کردند. رژیم تصور میکرد که آمریکا و متحدینش دست روی دست گذاشته و هیچ عکس‌العملی نشان نخواهند داد. اما کنگره آمریکا تحریم‌های جدید و پی در پی علیه رژیم را تصویب کرد و سپاه پاسداران را به عنوان یک نهاد تروریستی معرفی کرد. این اقدامات و این تحریم‌ها ضربه دیگری به روابط تجاری و اقتصادی رژیم و مانعی جدی برای ورود سرمایه‌گذاران خارجی به ایران بودند. اشتباه محاسبه سوم رژیم این بود که انتظار داشت اروپا به خاطر حفظ روابط اقتصادیش با رژیم نه تنها از برجام دفاع می‌کند بلکه چشم خود را روی فعالیت‌های موشکی و دخالت‌های منطقه‌ای رژیم می‌بندد
و در کنار جمهوری اسلامی ایستاده و با سیاست‌های آمریکا و تحریم‌های جدید آمریکا مقابله می‌کند. اروپایی‌ها، دولت‌های اروپایی خب مسئله برجام رو تأکید کردن. اون گفته بود که من می‌دارم پاره می‌کنم، چنین می‌کنم، یه غلطی کرده بود. اینا محکوم کردن، گفتن نه نباید پاره کنید و نباید چه کنید و اینا. خب خیلی خوبه، یعنی این مقدارش رو ما استقبال میکنیم و خوب، لکن این کافی نیست. این کافی نیست که به او بگن شما برجام رو پاره نکن. اولا باید در برابر اقدامهای عملی آمریکا بیستن اروپایی‌ها. اگر چنانچه او پاره نکرد اما نقض کرد، مثلا همین تحریم‌های، همین کارهایی که حالا اینا انتظار دارن از کنگرهشون بیاد بیرون، باید اروپایی‌ها بیستن در مقابل اون. ثانیاً از ورود در مسائل اساسی ما مثل قدرت دفاعی و اینا پرهیز کنن، همصدایی با آمریکا نکنن. اینی که دولت‌های اروپایی بیان همون حرفی رو که او داره میزنه که ایران چرا در منطقه حضور داره، خب تا چشمتون کور، چرا حضور نداشته باشه، بیان همین حرف رو اینا هم بزنن، یا او ایراد کنه که چرا شما موشک 2000 کیلومتری یا فرض کنید 3000 کیلومتری مثلا دارید، اینا هم بیان همون حرف رو بزنن، این که خب معنی نداره. اما اروپا که با تهدید ترامپ در مورد تغییر یا لغو برجام هسته‌ای روبروست، تلاش میکند تا رژیم را وادار به عقب نشینی در زمینه برنامه موشکی و دخالت‌های منطقه‌ایش کند. رویکرد مقامات اروپایی به برجام در حرف و کلام تا کنون حمایت از این توافق بوده است. اما با توجه به فشارهای آمریکا، برخی کشورهای اروپایی اصطلاحاً یکی به نعل و یکی به میخ میزنند و گهگاه با مواضع ترامپ همراهی میکنند. یکی از اهداف اصلی آمریکایی‌ها از تغییر برجام پیوند دادن آن با برنامه دفاع موشکی ایران است تا اصطلاحاً در این زمینه نیز یک برجام دیگر تدوین شود. در برخی از عرصه‌ها در خصوص رفتار ایران نگرانی‌هایی وجود دارد که باید به آنها رسیدگی شود، به ویژه در مسئله موشک‌های بالستیک. اما رژیم در پاسخ به تهدید موشکی اروپا روی آورده است. مخصوصا به این کشورهای اروپایی. ببینید، ما اگر تا امروز برد موشک هامون رو تا 2000 کیلومتر حفظ کردیم و فعلا بالاتر از اون نرفتیم، نه به دلیل محدودیت های تکنولوژیکه، ما تا آن دامنه‌ای که احساس میکنیم از اون دامنه تهدید میشیم تا اونجا برد موشکانمون رو اضافه میکنیم. بنابراین اروپایی‌ها بدانند اگر بخوان وارد حریم موشک‌های ما بشن، ما دیگه این محدودیت‌ها رو ممکنه کنار بگذاریم، دستکاری نکنن، به عبارت ساده سر به سر ما نگذارند. در چنین فضایی بود که ژان-یves Le Drian، وزیر خارجه فرانسه، به تهران رفت. Le ministre français des Affaires étrangères est aujourd'hui en Iran pour une visite de 24 heures. Depuis l'ultimatum posé en janvier par Donald Trump aux Européens pour remédier aux lacunes de l'accord nucléaire, c'est la première visite d'un haut responsable occidental en Iran. Jean-Yves Le Drian va donc tenter de sauver cet accord tout en réclamant des gages à l'Iran. France et les Européens veulent convaincre l'Iran de limiter son programme balistique pour que ses missiles ne puissent jamais emporter des charges nucléaires. اما خامنه‌ای و سران رژیم با شدیدترین حملات اروپا را به وادادگی در مقابل آمریکا متهم کردند. همینطور کشورهای اروپایی میان آقا ما میخوایم مذاکره کنیم با ایران درباره حضورش در منطقه. به شما چه مربوطه؟ شما چرا تو منطقه هستید؟ اینجا منطقه ماست یا منطقه شماست؟ وزیر خارجه فرانسه در میدان مشق هم با انتقادات ظریف درباره تاثیرپذیری اروپا از فشار آمریکا در موضوع برجام روبرو شد. ظریف گفت اگه قرار جامعه بین‌المللی تلاش کنه یک طرف رو برای موندن در برجام راضی کنه، اون طرف ایرانه نه آمریکا. بگن خب منظورشون از بحث موشکی چیه؟ منظورشون از بحث موشکی توان دفاعی جمهوری اسلامیه. دبیر شورای عالی امنیت ملی که برخلاف دیدارهای دیپلماتیک قبلیش در این دیدار با لباس نظامی حاضر شده بود، به لودریان گوشزد کرد سیاست اروپا در امتیازدهی با آمریکا برای باقی نگه داشتن این کشور در برجام نادرست و نشونه انفعال و تسلیم شدن در برابر بازی روانی ترامپ. رژیم ایران با موج گسترده از نارضایتی‌های عمومی روبروست و خیزش مردمی موجودیتش را تهدید می‌کند.
رژیم در حالی که به سرکوب و اختناق ادامه می‌دهد، تلاش می‌کند تا وضعیت اقتصادی مردم را بهبود بخشد و برای نجات اقتصادی مافیایی، فاسد و ورشکسته خود به سرمایه‌گذاری خارجی و روابط تجاری و دیپلماتیک عادی با جهان نیاز دارد. اما تحولات چند هفته اخیر نشان می‌دهد که شرایط برای رژیم روز به روز دشوارتر می‌شوند و می‌توان انتظار داشت که تابستان امسال بحران‌های بیشتری برای رژیم به همراه دارد.